نه بسه. باشه من سردش میکنم. نه دخترم یکم دیگه بخور. چرا داداش شاهرخ نیومد؟ خب دخترم یه کاری داشت، همین که کارش تموم شه زودی میاد. تو سوپتو بخور عزیزم. بیا. عمه اگه داداش شاهرخ عروسی کنی منو فراموش میکنی؟ زنش نمیذاره منو ببینه. راستشو بگی. نه دخترم اینطوری نیست. کی این چیزا رو بهت گفته ها؟ خب این حرفا چیه میزنی عزیزم؟ وقتی شاهرخ با تو نامزد کرده چرا با یکی دیگه باید عروسی کنه آخه؟ خب پس چرا نیومد منو ببینه؟ خواهر شما بگو چرا شاهرخ نیومده سبا رو ببینه؟ خب من بهش گفتم نفیسه، اون این روزا خیلی کاراش زیاد شدن، وقت نمیشه بیاد. خیلی خوبه. چی میتونه برای شاهرخ مهمتر از سبا باشه آخه؟ اتفاق به این بزرگی افتاده، حالش اینقدر بده بعد اون نیومده ببینتش. آخه چی از این مهمتره براش ها؟ مامان راست میگه، باید میومد دیگه. عمه چقدر درد دارم، چقدر سرم خون اومد، بعد نیومد ببینم. اون نامرده. آره حالا میاد. بیا سوپتو بخور از زمین. نه حالت خوب میشه. من که گفتم نمیخوام بخورم. از دادا شاهرخم خیلی ناراحتم. خودت به کار نظارت کن، به هم خبر بده که مشکلی نداره. باشه عالیه. باشه خداحافظ. چی شده؟ خیره؟ من از رفتار خواهرزادت خیلی گله دارم. چند روز سبا رو از بیمارستان آوردیم ولی کار آقا تمومی نداره انگار. آره واقعا این دفعه شاهرخ خیلی کار داره. بهش زنگ میزنم. نه نمیخواد، هیچ فایده ای نداره. ولش کن دیگه، من باهاش حرف زدم. جدی؟ اون چی گفت؟ چی گفت؟ هرچی مامانش میگه همونا رو به زبونش میاره. آقا خیلی کار داره. به نظرم کاسه‌ای زیر نیم کاسه است. فکر کنم نمیخواد با سبا ازدواج کنه. اگه اینطوریه چرا با سبا نامزد شد؟ تو خیلی منفی نگر شدی نفیسه. شاید واقعا کار داشته باشه. جدا. پس ما باید بدونیم که با کی و کجا کار داره. سجنا به سجنا به دل نیا لگدا به تیرے باجو دنیا تو کچھ نہیں سجدا به رابط چکلو کے تیرا